افرادی که حالا یا عمدن یا با یه غرض خاصی یا روی واقعا نادانیشون این گونه رفتارها رو از خودشون نشون میدن و طبیعی است که این گونه رفتار برای هر کسی زننده است. اگر این افراد که خودشون رو به اصطلاح طرفدار نظام پادشاهی معرفی میکنن اما بدترین رفتار ممکنه انسانی رو میکنن، من بعضی رفتارها شک می‌دارم که نکنه این افراد واقعا افرادی هستن که عوامل خود این نظام هستن و عملا دارن این گونه کارو میکنن یا واقعا یه بیمارن، از نظر عقلی بیمارن، چون هیچ انسان واقعا روشنفکر یا آزاده‌ای محال عقل که اینجور برخورد داشته باشه. پس اینا نه آزاده هستن، نه فرهنگ دموکراتیک سرشون میشه، نه حتی میخوام بگم یک رفتار شایسته انسانی دارن. پس بنابراین حساب این افراد کاملا جداست و واقعا جای بسی تأسف و شرم هست. ولی مسلم بدونید که این ادعایی که به این ادعا میان جلو به هیچ عنوان نمایانگر طرز فکر من که هیچ فکر میکنم بسیاری از طرفداران واقعی نظام نیستن، خودشون رو به اون اسم معرفی میکنن و با ماست که رفتار این افراد رو و حرفایی رو که میزنن محکوم بکنیم. واقعا نمیشه دیگه بیش از این اجازه داد که این افراد سوء استفاده بکنن از این راهی که پیدا کردن برای تبلیغ این افکار واقعا واپسگرانه و زشت و زننده شد. به هیچ طریقی نمیشه توجیه کرد و یا دفاع کرد. آنچه که در عمل بایستی بهش بسیار توجه بکنیم این هستش که متقابلا نظام ساکت نمیشینه. ارتش سایبریش هر روز سعی میکنه که جبهه‌سازی بکنه، همه رو به هم بریزه، حمله بکنه، خدشه بزنه، تخریب بکنه و بنابراین از این لحاظ باز کاملا هوشیار بود. ممکن هست فکر بکنید که اون گروه خاص یا رهبر خاص مورد سوال با اقدام خودش باعث این تفرقه ها یا به اصطلاح سابوتاژ یا دخالت شده که باعث این اختلاف نظر میشه. مهارت افرادی که در مملکت ثابت کردن که بهترین خرابکاران هستن حکومت فعلی به حدی هست که بدون اینکه متوجه بشیم بتونن به اسم گروهی این گونه اختلافات رو ایجاد بکنن. بزرگترین دشمن نظام‌های توتالیتر و دیکتاتوری همبستگی مردمش است. و از طرف دیگر میتونم بگم که هیچ نیرویی چه خارجی چه داخلی نمیتونه جلوگیر یک عزم ملی و همبسته باشه. ولی سعی در تخریب خواهند کرد، همچنان سعی در به هم ریختن خواهند بود. یه عده به ظاهر اپوزیسیون نما سعی خواهند کرد که این صفا رو تضعیف بکنن. ستون پنجم تبلیغاتی رژیم در کار هست و همیشه سعی خواهد کرد چیز دیگری به دنیا وانمود بکنه. بنابراین اینجاست که این بار مسئولیت از هر زمانی به دوش و به گردن همگی ما در این مجموعه هستش که از این لحاظ غافل نباشیم، هوشیار باشیم و من نهایتاً تمام اعتمادم رو به اون خرد و به اون عقل و به اون هوش هم‌میهنانم میدونم که تجربیات بسیاری کسب کردم و این بار با چشم باز نسبت به آینده خودشون تصمیم گیر هستند و خواهند. و کار از کریتیک واقعی و منطقی میگذره و جنبه خیلی معذرت میخوام پست سطحی فحش فامیل و معذرت میخوام مادر خواهر میشه که این اصلا در سنت و در سلیقه ایرانی نباید باشه. اگه ما به خودمون میگیم متمدن، پس چرا یه عده به ما میگن اینا همشون چی هستن؟ وحشی هستن. آیا هستیم؟ نیستیم. اما اعمالی گاهی اوقات از خود نشون میدیم که هیچ آدمی در دنیا ما رو جدی نخواهد گرفت. پس شما این طور صحبت میکنید ولی بعضی از طرفدارای شما منتقدین میگن در شبکه‌های اجتماعی به سمت خشونت کلامی در نقد مخالفینشون حتی در اپوزیسیون نه در جمهوری اسلامی میرن. اولا همیشه گفتم، بازم تکرار میکنم، اگه من بگم که طرفدار یک
کسی یا یک جریانی هستم بایستی باورمند به نکات و نظرات و افکار اون فرد یا جریان باشم، بگرنه یه ادعاست. خب خیلی ها مدعی این هستن که طرفدار هستن، ولی کوچکترین شباهتی افکارشون، رفتارشون، منششون با افکار یا خواسته من نداره. پس جواب اولم به منتقدین هستش که هر کسی که مدعی طرفداری است به مفهومی نیست که حرفای من رو باور داره. و من بهشون میگم که اونایی که ادعای طرفداری میکنن ولی در عمل افکار و نظرات منو معرف نیستن، یه ادعا بیشتر نیست و بنابراین عملا طرفدار من نیستن. اگر بودن حرفایی که من میزدم یا راهکارهایی که ارائه میدادم رو دنبال میکردن. من اونجایی میگم که کسانی که ادعای این رو میکنن که طرفدار من هستن بایستی معتقد به حرفای من، به رفتار من، به روش من و به باورهای من داشته باشن، بگن بی خود میکنن اسمشون رو میذارن طرفدار من. چون امروز ما تنها کاری که با ادامه این بحثا خواهیم رسید عقب افتادن از کار اصلیمون هست و گفتم فرصت به اون اندازه نداریم و اگر من و شما یا بعدی هامون تا ابد در خارج فرصت این که به هم دیگه بپرن داشته باشن، ایرانی نخواهد موند که بهش برگردیم.